تا حالا این سوال براتون پیش اومده که از کجا بفهمیم که زنی به همسر خودش علاقه نداره؟ زنی که به همسرش علاقه نداره چه نشونه هایی داره؟ توی این ویدیو این نشونه ها رو با هم بررسی میکنیم تا عدم علاقه زنهای متأهل به همسرشون رو تشخیص بدیم. گاهی پیش میاد که رابطه عاطفی و حتی جنسی بین زوجین دچار اشکال میشه و مردها در اغلب اوقات این سوال رو دارن که نشونه های زنی که شوهرش رو دوست نداره چیه؟ چرا که زنم دیگه با من مثل قبل رفتار نمیکنه؟ به همین دلیل قصد داریم به برخی نشونه های زنی که شوهرش رو دوست نداره اشاره بکنیم. مهم اینه که توجه بکنیم برای تشخیص دقیق عدم علاقه یک زن به شوهرش و همینطور تمایل زوجین برای بهبود اون رابطه عاطفی باید با روانشناس متخصص مشورت بکنن. نشونه های تشخیص زنی که شوهرش رو دوست نداره ایناست. 1. انتقادات مداوم از همسر. زنی که همسرش رو دوست نداره به بهانه‌های مختلف ازش ایراد میگیره و انتقاد میکنه. برای اون زن فرقی نمیکنه چندین مرتبه در طی روز به سبب انتقاداتش با همسر خودش دعوا و قهر بکنه، چرا که انتقادات و بهانه‌جویی‌های مداوم اون زن سبب شده که رابطه بین مرد و زن سرد بشه. 2. مخالفت مکرر با نظرات همسر. زنهایی که همسرانشون رو دوست دارن از ایده ها و نظراتش هم استقبال میکنن، در حالی که زنی که عاشق شوهرش نیست هیچ کدوم از حرف ها و نظرات همسرش رو جدی نمیگیره و مدام باهاش مخالفت میکنه. چه بسا زنی که شوهرش رو دوست داره مشوق همسرش هست و به شوهرش با دقت گوش میده. 3. عدم علاقه و تمایل به فعالیت ها و کارهای مربوط به همسر. زنی که همسرش رو دوست داره با شوق و ذوق به اتفاقات روزمره همسرش توی محل کار یا جاهای دیگه‌ای که رفته گوش میده و پیگیر همسرشه، در حالی که زنی که عاشق همسرش نیست هیچ توجهی و تمایلی به شنیدن حرفهای شوهرش نشون نمیده، تا جایی که حتی اغلب همسرش دیگه درباره اتفاقات روزمره خودش باهاش صحبتی نمیکنه. 4. صمیمی نبودن زن با شوهر. مردها و زنهای عاشق علاوه بر عشق ورزی به همدیگه دوست و رفیق هم هستن و سعی میکنن به تفریحات و سرگرمی های همدیگه علاقه نشون بدن و به نوعی اوقات لذت بخشی رو برای خودشون فراهم بکنن. اما از نشونه های زنی که شوهرش رو دوست نداره اینه که برای صمیمی شدن و وقت گذاشتن با همسر خودش تلاشی نمیکنه و علاقه‌ای به سرگرم شدن کنار همسرش نداره. 5. طعنه و تحقیر همسر خودش. یکی از مهمترین نشونه ها این نشونه است. به نظر شما زنی که شوهرش رو دوست داره همسر خودش رو خصوصا توی جمع تحقیر میکنه؟ مسلماً خیر. گاهی حتی تحقیر کردن اون مرد از سمت زنش بی دلیله و علت خاصی پشت اون تحقیر کردن نیست. با این وجود زن به جای قدردانی کردن از همسر خودش به خاطر تلاش‌ها و زحماتش مدام بهش طعنه میزنه و تحقیرش میکنه. در صورتی که همسرتون در طی زمان اینطوری شده و در اوایل زندگی مشترکتون با هم به تحقیر کردن شما نمی پرداخته، بهتره حتما علت رو ازش جویا بشید و دریابید که چرا شما رو متهم کرده و مدام تحقیرتون میکنه. 6. تمایل کم به صحبت کردن با شوهر. یکی دیگه از نشونه‌های مهم عدم علاقه یک زن به شوهرش این نشونه است. زنی که شوهرش رو دوست داره علاقه‌مندی که باهاش صحبت بکنه و از اتفاقات روزمره باهاش صحبت بکنه، ولی زنی که شوهرش رو دوست نداره صحبت‌هاش رو با همسرش محدود میکنه و تنها زمانی صحبت میکنه که با همسرش کاری داره یا ازش سوالی داره. 7. پنهان کار بودن. زن عاشق علاقه‌ای به پنهان کردن مسائل از همسرش نداره، چرا که اون رو بخشی از خودش میدونه. بنابراین اگه زن به طور مکرر شروع به پنهان کاری میکنه و شما مسائل رو در طی زمان یا از طریق دیگران متوجه میشید، بهتره در این زمینه از همسرتون سوال بکنید و دلیل این پنهان کاری هاش رو بفهمید. 8. مقایسه کردن شوهر با دیگران. یکی دیگه از اون نشونه های مهم این نشونه است. میدونیم که مقایسه کردن میتونه اثرات منفی خیلی زیادی برای افراد داشته باشه
بنابراین زنی که به همسر خودش علاقه‌ای داره هرگز بهش احساس بدی رو با مقایسه کردن منتقل نمی‌کنه. برای اینکه توانمندی‌های همسرش رو می‌بینه و قدردان اون هم هست. 9. دوری کردن از همسر. اگه همسرتون از شما دوری میکنه و علاقه‌ای به در کنار شما بودن نداره، باز هم نیازه در مورد چرایی این اتفاقات خوب فکر کنید. آیا کار اشتباهی از شما سر زده یا همسرتون خیلی اتفاقی و بدون دلیل خاصی از شما دوری میکنه؟ چرا که وقتی زن همسرش رو دوست داشته باشه میخواد همیشه در کنارش باشه و دوست داره لحظات خوبی رو با همسرش بسازه. 10. مشورت نکردن با همسر در مواقع ضروری. خیلی مهمه که توی زندگی مشترک زن و مرد بتونن احساسات و هیجاناتشون رو به همدیگه نشون بدن و به همدلی همدیگه بپردازن. زمانی که زن به همسرش علاقه‌ای نداشته باشه، ترجیح میده با هر فردی جز همسرش درباره احساسات و افکارش صحبت بکنه و با کسای دیگه مشورت بکنه. 11. ابراز علاقه نکردن به شوهر. ابراز علاقه توی زندگی مشترک خیلی چیز مهمیه. بنابراین مهمه که زن و شوهر علاوه بر محبت فیزیکی، عشق و علاقه خودشون رو به صورت کلامی هم به همدیگه ابراز بکنن. وقتی زن از ابراز علاقه به همسرش امتناع میکنه، رابطه عاطفی و جنسی زن و مرد به مشکل میخوره و پیامدهای منفی هم به دنبال داره. 12. دروغگویی. زنی که همسرش رو دوست داره بهش دروغ نمیگه و با صداقت کامل با همسرش صحبت میکنه. رفتارهای شک برانگیزی نداره و به طور کلی سبب آزردگی همسرش با دروغگویی، بدکلامی و چیزای از این دست نمیشه. 13. عدم تمایل به لمس شدن از سمت همسرش. میدونیم که زنها دوست دارن از سمت همسرشون محبت فیزیکی خیلی زیادی رو تجربه بکنن و از عشق و علاقه همسرشون نسبت به خودشون برخوردار بشن. ولی زمانی که زن از در آغوش گرفته شدن و بوسیده شدن از سمت همسر خودش خودداری میکنه، خیلی مهمه که به چرایی اون بپردازید و باید بدونید که چرا زن از لمس شدن از سمت همسر خودش دوری میکنه. چرا که هر زنی دوست داره که همسرش رو ببوسه و اون رو در آغوش بگیره و رابطه جنسی عاشقانه‌ای باهاش برقرار بکنه. فکر میکنید چه چیزهایی باعث شده که یک زن نسبت به مرد خودش انقدر سرد بشه؟ دلایل متعددی میتونه سبب سرد شدن زن نسبت به همسرش بشه که به برخی از اونها اشاره میکنیم. اعتماد نداشتن زن به مرد، غفلت و توجه کم مرد به زن، عدم سازگاری کلی زن و مرد با هم دیگه، بدزبانی و بی احترامی مرد، عدم توجه به نیازهای زن از جانب مرد، دروغگویی، رابطه جنسی با کیفیت پایین، ازدواج بدون عشق. حالا فکر میکنید برای دریافت عشق از همسرتون چه کارهایی باید انجام بدید؟ توی این بخش از ویدیو اشاره میکنیم که چه چیزهایی میتونه به مردها کمک بکنه تا محبت و عشق رو مجدداً از همسرشون دریافت بکنن. در طی روز با همسرتون مدام صحبت کنید. احساسات خودتون رو به همسرتون ابراز کنید. از محبت‌های کلامی و فیزیکی برای ابراز علاقه استفاده بکنید. به جای دعوا به حل مشکل بپردازید. به نیازهای همسرتون توجه کنید. خط قرمزهای مشخص شده توی زندگیتون رو رد نکنید. همسرتون رو توی اولویت زندگیتون قرار بدید. حامی زنتون باشید. با اون توی شرایط دشوار همدلی کنید. زیبایی‌هاش رو یادآور بشید. یک شنونده خوب برای همسرتون باشید. هدیه دادن به همسرتون رو فراموش نکنید. امیدوارم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. اگه فکر میکنین که این ویدیو به درد یه نفر دیگه هم میخوره، لطفاً این ویدیو رو براش ارسال بکنید. ممنون که تا انتهای ویدیو همراه من بودید.